از اونجایی که پروژه شما از روزی که فایل رو درست می‌کنید شروع نمیشه، شما باید در گام اول تاریخ شروع پروژهتون رو تعریف بکنید تا نرم افزار پروژه رو از اون تاریخ استارت بزنه. تنظیمات دیگه‌ای که مهمه چیزهایی هست مثل روزهای کاری پروژه و یا روش زمانبندی اون. همه این تنظیمات در یک پنجره انجام میشه که ما می‌خوایم روی اون کار بکنیم. همونطور که می‌بینید ما در نمای اولیه پروژه که نمای گانت چارت هست قرار گرفتیم و همه وظایفمون در یک تاریخ که امروز هست دارن شروع میشن. به سربرگ پراجکت میریم و روی گزینه پراجکت اینفورمیشن کلیک میکنیم. پنجره به همین نام اینجا باز میشه. در قسمت استارت دیت تاریخ پیش‌فرض همین امروز قرار گرفته. شما اینجا تعریف میکنید که تاسک هایی که پیش نیاز ندارن و از ابتدای پروژه دارن شروع میشن از چه تاریخی باید استارت بخورن. این تاریخ رو میتونید از همینجا تنظیم بکنید. فرض کنید من این رو میذارم سه‌شنبه 2 هفته دیگه. خب بقیه تاسک ها و تاریخ ها بر اساس وابستگی ها، پیش نیازها و محدودیت ها بقیه مسائل تعریف میشن و محاسبه میشن توسط نرم افزار. شما بعد از این میتونید ببینید مثلا در قسمت فینیش دیت تاریخ پایان پروژهتون در چه زمانی قرار خواهد گرفت. بذارید من یک بار دکمه اوکی رو بزنم و دوباره به این پنجره برگردم تا این آپدیت شده باشه. همونطور که این تاریخ پایان پروژه 29/4/2013 روز دوشنبه خواهد بود. این پایان توسط نرم افزار حساب میشه بر اساس وظایف و توالی اونها. در صورتی که این پایان برنامه‌ای برای شما مناسب نیست یا خیلی دیره، میتونین یا منابع بیشتر کنید، روزهای کاری بیشتر بکنید یا اینکه وظایف رو به شکل همزمان انجام بدید. نکته بعدی در مورد کلندر یا تقویم هست. همونطور که می‌بینید به صورت پیش‌فرض تقویم استاندارد انتخاب شده. در مورد تقویم‌ها و نحوه تغییر اونها و تعریف تقویم‌های جدید بعداً صحبت می‌کنیم. ولی به صورت پیش‌فرض تقویم استاندارد تقویم هست که روز شنبه و یکشنبهش تعطیل هست، تعطیلات میلادی و بقیه روزها 8 ساعت کاری داره. بقیه تقویم‌ها رو هم اینجا می‌تونید ببینید. اگر روی لیست کلیک بکنم، یک تقویم 24 ساعته داریم که کل ساعت‌های شبانه روز کاری هستند و یک تقویم نایت شیفت برای شیفت شبانه بعد از ساعت کاری اولیه دومی شیفت در این تقویم تعریف شده که میتونید از اینها استفاده بکنید. گزینه بعدی اسکیجول فرام یا روش زمانبندی هست. به صورت پیش‌فرض پروژکت استارت دیت تعریف شده. به چه معنا؟ به این معنا که شما پروژهتون رو از تاریخ شروعی که تعریف کردین این بالا استارت میزنید و تاریخ پایان توسط پروژه حساب میشه. 99% پروژه از این روش زمانبندی استفاده میکنن. روش زمانبندی دوم یا پروژکت فینیش دیت به این صورت خواهد بود که شما تاریخ پایان رو تعریف میکنید، مثلا میگیم میخوایم این روز پروژه‌ام تموم بشه و نرم افزار برای شما محاسبه خواهد کرد که پس طبق این برنامه و این توالی و این تسک‌ها و این مدت زمان‌ها پروژه رو باید این زمان شروع بکنید تا توی اون تاریخ پایانی که تعریف کردی قطعاً تموم بشه. از اونجایی که بیشتر ما پروژه استارت دیت رو محور کارمون قرار میدیم و پایان رو محاسبهش رو به نرم افزار میسپاریم، به این گزینه پیش‌فرض دست نزنید، همین خوبه. خب دکمه اوکی رو کلیک میکنیم. الان میتونیم پروژه خودمون رو ذخیره کنیم از این بالا. در صورتی که بخواید مطمئن بشین که حتما این تنظیمات رو اول کار پروژه انجام دادید، میتونید از نرم افزار بخواید هر بار که یک پلن جدید درست کردین پنجره به صورت خودکار باز بشه و شما اطلاعات رو همون ابتدا وارد بکنید تا بعداً دچار مشکل نشید. برای این کار باید به قسمت آپشنز بریم تا این تنظیمات رو عوض کنیم. پس روی سربرگ فایل کلیک بکنید. به قسمت آپشنز بیاین. و در اینجا قسمت ادوانسد گزینه وجود داره به اسم Prompt for Project Information for New Projects. در اینجا پنجره اینفورمیشن باز خواهد شد برای پروژه های جدید. من این تیک رو میزنم، اوکی رو کلیک میکنم و در اینجا یک پلن جدید رو باز میکنم. همونطور که میبینید تا پلن جدید باز میشه، یک پلن خالی، پنجره پروژکت اینفورمیشن برای اون پروژه باز خواهد شد و همین ابتدا شما میتونید تنظیمات رو انجام بدید. پس همینطور که دید بعد از اینکه تاریخ شروع و تقویم رو مشخص کردیم، حالا این آمادگی رو داریم که روی برنامه زمانبندی خودمون کار بکنیم. تاریخ پایان همونطور که دیدید توسط نرم افزار محاسبه میشه و شما میتونید از اینجا کار برنامه زمانبندیتون رو آغاز بکنید. ما بعداً باز به این پنجره باز خواهیم گشت تا گزینه‌های دیگه اون رو با هم بررسی بکنیم.